گاهی خوشحالی ها دلیل بال در آوردن یک فرد در زندگی ما می شود. بال بزن، خوشحال باش، به سوی آسمان ها برو و خوشحالیت را جشن بگیر. بطل زیر دوش تا دلش روی موج، فکرات از سرم نمیره حتی اینجا کنار دریا. صدات از میون موجا، میدونی حتی خوب اوضاع، میدونی حتی پیش موجا. صدا میاد میشه قوقا، مغزمم که میشه کما. فکر میکنی خوب اوضاع، میری تو هم مثل ابرا، مثل منم مثل پرواز. یه کمی هم مثل من باش، مثل من باش. نمیخواستم خراب بشم، میخواستم هم خوشحالی لذت ببری، ولی بعضی موقع پرواز باعث غمه. یعنی چی باعث غمه؟ یعنی تو خیلی غمگینی و میخوای بذاری بری، بالاتو باز میکنی و پرواز میکنی. همین کار رو میتونی با قدم زدن هم انجام بدی، ولی خب تنهایی هم همینه. پس برو بپر. پرواز کن، قلبش شکستم، نمیخواستم همیشه خستشم. خودم میدونم ته این پرونده هر کاری کنم بازم شرمنده‌ام. من میدونم همینم کارشم بکنم، دیوونم جدیدم، ولی تو چی خودت هم میدونی آلوده میشی به هر کاری جدیدم. تو روحت مرده عزیزم، عزیزم جونت مرده. تو هیچی نداری که بهم بگی اونش رو ول کن، اونش رو ول کن.